اگر تعمیرکاری و به تراشکاری دسترسی نداری یا دوست داری کارهای تقویتی و تراشکاری رو خودت انجام بدی، به راحتی با این مجموعه ابزار تراشکار خودت میتونی باشی. ابزارا رو معرفی میکنم تا راحت‌تر انتخاب کنی. 4 شاخه پلیش که با سنباته کوبالت‌دار و سنباته نرم کار میکنه که کار تراش انجام میده. در پست قبلی و پیج اصلیمون در موردش کاملا توضیح دادم. دریل مخصوص تراشکاری خیلی قدرتی و دورپایین، کاملا بدنه فلزی و محکمه. یه فنر هم داریم که به دریل بسته میشه و به آویز که برای راحت تراش دادن کاربردیه. دنباله 3 نظام که به دریل و 4 شاخ بسته میشه که تبدیل دنباله 3 نظام بهش میگم که به این شکل بسته میشه. سوبیتو که برای داخل سنگم بهش میگن که برای اندازه‌گیری سیلندر و خطای سیلندر که ببینیم سیلندرمون تراشمون خطا داره یا نه کاربردیه. و میکرومتر که برای اندازه‌گیری قطر پیستون و تنظیم سوبیتو کارایی داره که کارمون رو راحت کنه، کار تراشمون. و در آخر پایه سیلندر که با 4 تا پیچ بسته میشه که محکم بشه تا بتونیم کار تراش رو انجام بدیم. و نام پیج اصلیمونم، پیج فروشگاهیمونم اینجا هک شده. انشالله که مثمر ثمر باشه و بتونه خیر و برکت به مغازتون بیاره. یا حق.